سلام، من زهرا تبرستانی هستم، دندون پزشک طرحی هم در واقع. الان عملا 6 سال درسم تموم شده، الان تو 2 سال طرحم. میخواستم در مورد کنکور با هاتون حرف بزنم. کنکور یه راه طولانیه، عملا 1 سال طول میکشه و شما تو این زمانها زمانهای مختلفی داریم برای درس خوندن. یه قسمت مهمش تایم تابستونه و تایم عیدتون. تو زمان تابستون خب شما عملا خیلیاتون مدرسه دارین، خیلیاتون هم ندارین، خیلیاتون کلاس خصوصی هم میرین، شما برنامه های مختلفی دارین که بعد انجام بدین. ولی اگر یک برنامه رو به نظر من کامل انجام بدین شاید براتون بهتر باشه. تابستون عملا سکوی پرش شماست، به خاطر اینکه شما تو تابستون خیلی از امتحانات رو ندارید، خیلی از تکالیف مدرسه رو ندارید. صبح مدرسه نیستین خیلیاتون، یا زمانهای کمتری هستین، بیشتر وقت دارین برای درس خوندن و تایم گذاشتن برای درستون. و تو تابستون منطقا باید درس اختصاصی پایتون رو سعی کنید ببندید. حالا اگه 3 درسمون 4 درسمون استرس نگیرین بابتش که این درس ها رو نخونید و عملا جمع‌بندی نکنید. شما یه حد زیادی رو باید جمع‌بندی بکنید و اینو در نظر بگیرید که تو دوره مهر وقتی شما شروع میکنید به درس خوندن، هم درس مدرسه دارین، هم امتحان نهایی دارید امسال، هم برنامه قلمچیتون هست، هم برنامه مدرسه‌تون. منیج کردن اینا با هم کار سخته، ولی که تابستون یه حجم زیادی از بار و از روی دوشتون بردارین، اولا مثلا تایم تست دادن تو میونه شما اگه زیست رو باز کردین و یه فصلتون رو تابستون قشنگ خوندین، تستاشو تا حدودی زدین، تایم کمتری میبره برای دوباره خوندن یا سه‌بار خوندن اون درس. این در مورد امتحانتون. و اینکه اینم در نظر بگیرید یک زمانی میرسه که شما استرستون خیلی بالا میره نزدیک های کنکور و عملا ساعت درس خوندن اونجا خیلی بیشتره. الان ساعتاتون کمتره، حواستون شاید پرتر باشه، ولی به این حساب کنید که اگه تابستونتون از دست بره، شما نمیگم قبول نمیشید، ولی کار سختری دارید، عملا فشار بیشتری میاد براتون تو مهر یا زمستون زمانی که مدرسه دارید. حالا در مورد درس های مختلف، اون مدلی که من درس رو خوندم، امسال فکر کنم امتحان عمومی ها رو که نداری. در مورد اختصاصی ها زیست، از نظر من زیست باید هر روز باشه داخل برنامه‌تون. چون حتی چند تا تست بزنید زیست باشه. وقتی کتاب زیست رو باز میکنید، چون وقتی خط به خط میخونید، خط به خط نگاه نکنید، یه پاراگراف رو بخونید، یه مبحث درسیشو، مثلا یک صفحه، یه تایتلی که داره اون قسمت رو بخونید، بعدش شروع کنید اول ببینید چی میفهمید، بعدن شروع کنید قیدا رو زیرش خط بکشین، چون قیدا خیلی مهمه تو امتحان. برای ما که خیلی مهم بود، نمی‌کنم برای شما هم خیلی مهم باشه. و احساس کنید جوری درس بخونید که اگه کسی ازتون بپرسه حتی بتونید به صورت تشریحی بهش جواب بدید. شما صفحه کتاب، متن کتاب تو ذهنتون باشه و بعد تست های خیلی زیاد بزنید در مورد زیست. زیست درسیه که میتونه به 1000 روش ازش سوال بیاد، قیداشو عوض بکنن، هر به صورت مفهومی بیاد. شما بعدن که درسای پایتون رو خوندین، 10 و 11 و 12 رو خوندین، بعضی از فصلها به هم ربط دارن. برای دورهای بعدی که میخواییم بخونین این فصلها رو کنار هم بخونین. برای درس ریاضی درس حل کردنیه. ریاضی رو باید تو برگه بنویسید، ریاضی رو نباید بخونید. برای ریاضی باید مدل های تست های زیادی بزنید. شما برای جزوه ریاضی شاید به 1 ساعت و نیم 2 ساعت 3 ساعت وقت داشته باشید براش بزنید. برای تست ریاضی باید یک زمان طولانی بزنید. شما عملا قراره یک تعداد زیادی از تست ها رو بزنید و عملا یک زمان طولانی بذارید و باید حلش بکنید. بعد هیچ وقت نظر من دو تا درس حل کردنی مثل ریاضی و فیزیک رو پشت سر هم نذارید، چون واقعا خسته کننده است. ریاضی هم تا اونجا که من میدونم یه سری فصلاتون به هم ربط داره. مثلا فکر میکنم تو 10 و 11 تابه دارین، تو 12 هم دارین. خب تابه ها رو کنار هم بخونید. عملا تابه هایی که تو امتحان میاد یه بحث تابه میاد که شما تشکیل شده از چند تا سال تحصیلی شما. یه سری درس ها رو، یه سری فصل ها رو به تشخیص خودتون که ربط داره و هم رو با هم حتما بخونید. برای درسی مثل فیزیک، ببینید درس خوندن کتاب یه قسمت قضیه است. شما 40% درس خوندنتون باید باشه، 60% باید تست بزنید. تمرین و تکرار خیلی مهمه.
توی فیزیک و ریاضی و حتی شیمی، سوال استیو جیومتری و اینا همش تکراره. شما باید چشتون به سوالای زیادی بخوره و ببینید، و شما از یک کتاب تست بزنید و چند بار بزنید، عملا هر کتابی که هر ناشری داره چاپ میکنه تعداد تست هایی که مهمه رو داره. شما یک کتابو چند بار بزنید، شما قراره با تیپ سوال آشنا بشین که ممکنه همون سوال تو کنکور بیاد. اگه همون سوال هم نیاد با همون تیپ میاد دیگه، یا دو تا تیپ سوال رو با هم ترکیب میکنن. شما وقتی اون سوال رو چند بار خونده باشین، حل کرده باشین، چند مدل از یک تیپ رو دیده باشین، حتما سر جلسه احتمال زیاد میتونینش حل کنین. ولی اگه یه سوال یک بار بزنین، هی کتابای مختلف بزنین، شما شب اون تیپا رو کمتر ببینید. شما باید سوال یادتون باشه برای این درس ها و راه حل های مختلف یادتون باشه. مثلا اگه اتحاد قراره که مثلا اتحاد مربع باشه، بد نیست بایدتون باشه که مثلا فلان سوالم اتحاد مربع و من میدیدم شکلش اتحاد مربعه، در این مثلا اونجا اومده و با یه عددی جمع و کم کرده بود که مثلا اون برم، خب اون برم معادلم جمع و کم میکنن، عملا تأثیری نداره که بتونن اینو اتحاد بنویسن. شما اگه این مدل تیپ سوال رو ندیده باشین، تو امتحان همچین سوالی بیاد براتون خیلی سخت حل کردنش. یعنی اینکه مثلا میدونی که این مدل تیپ برابر مثلا آ قرار میدن، بعد بر اساس اون جواب رو در میارن، و خب دقیقی این مدل تیپ ها رو زیاد حل کرده باشین، شما عملا میتونید سوال رو حل کنید. این بر درس ریاضی. در درس فیزیک هم دقیقا همینطور. خوندن و درس ها با هم فرق داره. فیزیک و ریاضی خوندنشون تقریبا به یک صورته، ولی زیست شما متن کتاب براتون خیلی مهمه. خیلی مهمه که متن ها رو در کنار هم بخونید. برای درس شیمی، شیمی از یه حالتی شبیه زیست، شما تو شیمی خیلی سوالای صحیح غلطی متنی دارید، مثلا جدولتون خیلی مهمه، و قسمت‌های حل کردنی شبیه درس ریاضی و فیزیکه. ولی اینو در نظر بگیرید، بعضی از فصلا داخل کنکور شما میدونید یه سری سوالا رو میتونید، شما قراره توی کنکور یک درصدی رو بزنید که درصد باشه 70% باشه 60%. من اینجوریه که تو پرسا دیدم مثل این که با درصدات همه یه درس رو 60% بزنید، شما رو خیلی قبول میشید حتی رشته های خوب. شما عملا نرید برای 100%، 80%، 70%، یعنی تو ذهنتون این باشه. ولی شما فکر کنید که یه زمانی میرسه شما ببینید من کدوم فصلها رو بخونم، چه چیزهایی رو بیشتر روش سرمایه گذاری بکنم برای من بهتره. مثلا استیوکیومتری شیمی رو الان خیلی سوال حل کنید، ولی اینو هم در نظر بگیرید این سوالا، این مدل سوالات تیپای جمع و کمی خیلی سختی داره، ممکنه تو جمع و کمیش بمونی. شما سر امتحان خیلی ها ریلکسن، خیلی ها استرس بالایی دارن. موقعی که شما استرس بالایی دارید مغزتون قفله، بعضی سوالا رو میدونید که میتونید حل بکنید ولی نمیدونید چیکار کنید. وقتی برگه امتحان میاد جلوتون، وقتی میبینید اون کسی که داره امتحان رو، اینطوری بگم، اون کسی که داره امتحان رو طرح میکنه واقعا روانشناسی میکنه، ممکنه دو تا سوال اولو سخت بیاره. من خودم بخوام امتحان بدم ببینم 3-4 تا سوال اول یا صفحه اول سخته، آدم روحیه‌شو میبازه، اعصابش خرد میشه، شاید تمرکز نکنه رو سوالای بعدی. ولی شما به این چیزا حتما سر جلسه امتحانتون فکر کنید. دیگه چیزایی که میتونم بگم توی بحث امتحان نهاییتون که الان مثل این که تو امتحان کنکورتون هم تاثیر داره، سال 12مه‌تون خیلی مهمه که تشریح بخونید. و اینم فکر نکنید تشریحی خوندن باعث میشه که شما برای کنکورتون ضربه بخونید. عملا شما در موقعی که دارین تشریحی میخونید حواستون بیشتر جمعه. من نمیگم بشینید سوالا رو حفظ کنید، که البته برای امتحان نهایی شما رو که کلمات باید خیلی کلید کنید، راه حل‌ها و کلمات برای شما خیلی مهمه و واقعا براتون نمره آوره و نمره هاتون کم میشه اگه کلمات دقت نکنید. در این تشریح خوندن باعث مشکلاتتون نمیشه، باعث نمیشه وقتتون کمتر بشه. شما حتما حتی اگه میتونید مثلا در مورد درس 20 دهم 11مه‌تون هم تشریح بخونید، یه جوری بخونید که وقتی ازتون میپرسن فلان چیز کجاست، متن کتاب یادتون باشه. وقتی فلان چیز رو با هم ترکیب میکنن تو ذهنتون باشه که این دقیقا مال کدوم فصل هست و این دقیقا چی هست. دیگه چیا میتونم بگم بهتون؟ کلن مسیریه که توش باید
آروم پیش برید، استرس نگیرید. شما اکثریتتون امتحان قلمچی میدیم، بررسی کردن این امتحان خیلی مهمه. منظورم از بررسی کردن اینه که شما وقتی دارین امتحان میدین یه سری سوالا رو بلدین، یه سری سوالا رو اشتباه میزنه، یه سری سوالا رو یادتون نمیاد. دقیقا همون امتحانای اتفاقاتی که ممکنه تو کنکور براتون بیفته. حتما تا آخر جلسه تو سر امتحان بشینید و حتما که اومدین خونه وقتی که استراحت کردین یک روزتون رو، یک نصف روزتون رو بذارین برای استراحت. حالا شد شنبه، شد جمعه، شب، هر تایمی که خودتون به نظرتون مهم، ولی بهتره که تایمش نزدیک باشه. سوالا رو چک کنید، دونه به دونه سوالا رو، حتی اونایی که درست میزنید چک کنید، ببینید از کدوم قسمت سوال، تو کتاب چک کنید از کدوم قسمت سوال اومده. این برای درس زیست، دقیقا ببینید از کدوم قسمت سوال اومده. و اگه غلط زدین اون قسمت رو با حالا خودکار با یه چیز دیگه ای داخله، یه خودکاری که رنگش رو بشناسید و بدونید که همچین چیزی فلان جا اومده و من به این متن کتاب توجه نکردم. شما در آخر خیلی تعداد زیادی کتاب دارین، قراره این کتاب رو زری برگ بزنین، قراره همه اطلاعات درسی شما داخل کتاب زیست شیمی شما خلاصه شده باشه، تمام نکات وجود داشته باشه و شما وقتی میخواییم بخونید همه چیز رو یک جا کنار هم داشته باشید. شما دیگه تست باز نمی کنید لحظه آخر ببینید من این تست رو درست دادم یا غلطم. حتی داریم وقتی خودتونم به صورت آزمایشی تست میزنید، حتما جاهایی که بلد نیستین تو زیست و شیمی حتما علامت بزنید. توی قلمچی وقتی میبینید سوال ریاضی یا فیزیکی رو بلد نیستین یا اشتباه حل کردین، با یه خودکار قرمز همتون بنویسید که فلان جا اشتباه شد، دلیل اشتباه. یه کاغذ هم کنارتون باشه، حالا اگه میخواین تو کاغذ بنویسین که مثلا تو فیزیک من این اشتباه ها رو کردم، حالا من برای این اشتباه ها میتونم چی کار کنم، من این مدل تیپ سوال ها رو بیشتر بزنم، مثلا من تو حرکت، تو فلان حرکت مشکل، مثلا حرکت شتاب دار مشکل دارم، تو اون قسمت تستای بیشتری بزنید. تو این زمان ها شما میتونید از یک کتاب دوم تستی استفاده کنید که برای اون بخش بیشتر تست بزنید. در مورد هم فیزیک هم ریاضی همه رو دونه به دونه چک کنید، حتی اونایی که درست نه، ببینید راه کوتاه‌تری وجود داره یا نداره، یا راهی که شما رفتین خوب بود، زمانی که شما انجام دادید درست بود یا درست نبود. برای درس شیمی هم همین. پس شما وقتی دارین برگتون امتحاناتون رو چک میکنید، میبینید چه تیپ هایی رو غلط جواب دادین، میرین تو هم سوالاتون اون مدل سوالا رو پیدا میکنید، ازش تستای بیشتری کار میکنید که دستتون تو زمینه راه بیفته. از غلط زدن و شکست خوردن ناراحت نشین. آدم ها هزار بار شکست میخورن که یک بار پیروز بشن. پیروزی شما قرار سال آینده باشه. یک سال زمان زیادیه برای درس خوندن با برنامه ریزی درست، زمان کمیه. یک سال زمان زیادیه. شاید الان فکر کنید تا تابستون خیلی نمونده، تا مهر سری میاد میگذره، من خیلی درس دارم. واقعیتش اینه که با 80% آموخته به سر جلسه شما نتیجه میگیرین، بقیه هم نتیجه گرفتن. استرس زیاد داشتن بابت نرسیدن کمکی الان به شما نمیکنه. شما به تو ذهنتون فکر کنید قرار بیشترین انرژی که میتونید بذارید و بذارید که بعداً خوشحال باشید، قرار خوشحال زندگی کنید، قرار به جایی که دوست دارید برسید، قرار بخندید. همه چیز جمع نشده توی پزشکی خوندن و دندون پزشکی خوندن و داروسازی خوندن و رشته های دیگه. قرار شما یه زندگی قشنگ داشته باشین و از اون کاری که میکنین لذت ببرین. بعداً به خاطر این یک سالی که اینقدر تلاش کردید، تا 6 سال، 7 سال، 4 سال، هر چند سال که دارین درس میخونین برای دانشگاه، بابت همون یک سالش به خودتون افتخار میکنید، میگید من یک کار خیلی بزرگ انجام دادم. مثلا همین بهتره که یک سال آدم ها تو زندگیشون یه جاهایی باید سختی بکشن، بهتره یک سال با تمام انرژیتون درس بخونید، جوری درس بخونید که بعدا پشیمون نباشید که من باید این کارو میکردم رو نکردم. یه جوری درس بخونید که سعی کنید سال اول این موضوع رو ببندید و تموم کنید. حساب کنید شما یک سال دو سال پشت کنکور بمونید، میزان زمانی که درس میخونید بیشتر از زمانیه که یک سال خوندید، یعنی اون نفری که یک سال قبول شده، ولی زحمتی که اون یک سال اون نفر انجام میده خیلی بیشتره. بعد نگاه نکنید کی چند تا تست داد، من چند تا تست دادم، اون نمرش فلان شد، من نمرم فلان شد. شما قراره با خودتون سنجیده بشین و خودتون پیشرفت بکنید. این چیزا به غیر از این که بهتون استرس بده کار دیگه ای نمی کنه. کسی دیگه ای نمیره سر جلسه به جای شما امتحان بده. دوستتون قرار نیست سر جلسه امتحان شما رو پر کنه که حالا مهم باشه اون از شما
بهتره یا بدتره. رقابت خوبه، ولی الان بیشتر رو خودتون تمرکز کنید. و اینکه امیدوارم همتون امتحان خیلی خوبی بدین و شاد باشین.